به نام خالق هستی، ناخودآگاه جمعی و کهن الگوها، فصل اول، پارت آخر. رویای تثلیث او در عین حال مثال کاملی از حساسیت موضوعات فرافکن شده است. بیشک وضعیت روانی برادر کلاوس برای فرافکنی از این دست مناسب بوده است، چون شناخت آگاهانه او از خداوند آنقدر در مقایسه با محتوای ناخودآگاه اندک بود که این محتوا به ناچار به شکل تجربه‌ای غریب و تکان دهنده درآمد. باید از این نکته نتیجه بگیریم که این رویا باوری سنتی درباره خداوند را مشخص نمی کند و برعکس تصویری مرتدنانه است که در قالب رویا درآمده است. این تصویر برداشتی کهن الگویی است که دوباره برای لحظه‌ای جدایی از سنت جان گرفته است. این همان کهن الگوی زوج الهی یا جفت متقارن است. رویاهای گیوم دوژوای که در زیارت روح توصیف شده اند نیز مورد مشابهی را نشان می دهند. او خداوند را در بلندترین جایگاه آسمان بر تختی از کریستال قهوه‌ای رنگ مشاهده کرد. برای راهبی از فرقه سیترسیسین که می‌دانیم به سختگیری شهرت دارد، این رویا شدیداً کفرآمیز است. بنابراین در اینجا هم شرایط برای فرافکنی به وجود آمده است. نمونه دیگری از رویای جفت متقارن را میتوان در اثر ادوارد میتلند یافت که زندگی نامه کینگسفورد را نوشت. او در این اثر به تفصیل تجربه خود درباره حضور خداوند را شرح میدهد که مانند تجربه برادر کلاوس شامل رویایی درباره نور است. او میگوید او بود خداوند در مقام پروردگار که در دو وجهی بودنش اثبات می کرد که خداوند هم ذات و هم نیروست، هم عشق است و هم اراده، و هم مؤنث است و هم مذکر، هم مادر است هم پدر. این چند مثال باید برای نشان دادن تجربه فرافکنی و آن دسته از خصوصیاتی که از سنت جدا هستند کافی باشد. به سختی میتوان این فرضیه را پذیرفت که موضوعی عاطفی در ناخودآگاه پنهان شده و در لحظه‌های خاص فرافکن می شود. این محتوا همان بنمایه جفت متقارن است و این حقیقت را نشان می دهد که عاملی مذکر همیشه با عاملی مؤنث جفت می شود. توضیح گسترده و احساساتی بودن شدید این بنمایه ثابت می کند که این بنمایه یکی از عوامل اساسی روانی است که از نظر علمی اهمیت زیادی دارد. مهم نیست که روان درمانگر یا روانشناس بفهمد که این عامل در کجا و به چه شکلی بر زمینه کاریش تأثیر می‌گذارد. همانطور که می‌دانیم میکروب‌ها خیلی پیش از آن که شناخته شوند نقش ویرانگر و خطرناکشان را ایفا می‌کردند. همانطور که قبلا گفتم شک کردن به حضور والدین در همه زوجهای متقارن طبیعی است. بخش مؤنث یعنی مادر با انیما تطابق دارد، اما چون بنا به دلایلی که قبلا گفته شد آگاهی از وجود هر چیز مانع از فرافکنی آن می شود، پس می توان فرض کرد که والدین ناشناخته ترین انسان ها هم هستند و متقاعداً انعکاس ناخودآگاه زوج والدین به شکلی در می آید که کوچکترین شباهتی با هیچ یک از آنها ندارد. و اگر کسی آنها را با خدا مقایسه کند متوجه می شود که این تصویر کاملا بیگانه و متناقض است. پس این تصور قانع کننده است و همانطور که می دانیم
اثبات شده که انعکاس ناخودآگاه چیزی به جز تصویر پدر و مادر نیست که در اوایل کودکی کسب و ارزیابی شده و بعد بنا به دلیل توهم زنای با محارم سرکوب گردیده است. فرضیه‌ای متضمن این نکته است که این تصویر زمانی خودآگاه بوده است، چون در غیر این صورت سرکوب نمی‌شد. همچنین پیش‌فرض دیگر قضیه این است که عمل سرکوبی اخلاقی هم ناخودآگاه بوده است، چون در غیر این صورت این عمل در خودآگاه در کنار خاطره عکس‌العمل اخلاقی سرکوبگر که ماهیت موضوع سرکوب شده به سادگی قابل تشخیص است حفظ می‌گردد. من بر سر آن نیستم که این بدگمانی ها را تشدید کنم، بلکه فقط می‌خواهم تأکید نمایم که در یک نکته اتفاق نظر وجود دارد. تصویر پدر و مادر در دوران پیش از بلوغ، در زمانی که حس آگاهی انسان کم و بیش توسعه پیدا کرده و در مراحل اولیه بین سنین 1 تا 4 سالگی، یعنی وقتی که خودآگاه به هیچ وجه پیوستگی ندارد و به وسیله یک سری ناپیوستگی های جزیره مانند مشخص می شود شکل می گیرد. در این زمان رابطه با من ایگو که وجودش برای پیوستگی خودآگاه لازم است فقط به میزان اندکی موجود است، به طوری که بخش زیادی از زندگی روانی در این مرحله در موقعیتی ادامه می‌یابد که فقط می‌توان آن را تا حدی ناخودآگاه دانست. در همه انسان‌های بالغ این مرحله احساس خوابگردی، رویابینی یا روشنبینی را به وجود می‌آورد. همانطور که از بررسی خودآگاه بچه‌های کوچک دانستیم این مراحل همیشه با احساس درک واقعیتی سرشار از تخیلات مشخص می‌شوند. تصاویر خیالی تأثیرپذیری محرک‌های حسی را بیشتر می‌کند و آنها را با تصاویر روانی که از پیش وجود داشته‌اند منطبق می‌کند. به نظر من این فرض که روان کودک تازه متولد شده مانند لوح سفیدی است که هیچ چیز بر آن نوشته نشده کاملا اشتباه است، چون کودک با مغز متمایزی به دنیا می آید که از قبل به وسیله وراثت شکل گرفته است. بنابراین دارای فردیتی است و محرک‌های حسی را که از خارج دریافت می‌کند فقط به برخی از آنها پاسخ می‌دهد و این امر لزوماً منجر به انتخاب و به وجود آمدن یک الگوی ارزیابی ویژه و منحصر به فرد می‌شود. به نظر می‌رسد می‌توان نشان داد که این تمایلات طبیعی غرایزی ارثی و الگوهایی از پیش تعیین شده‌اند که جز شرایط اولیه ارزیابی بر مبنای غریزه هستند. حضور آنها به دنیای کودک و رویابین ویژگی شبه انسانی می‌بخشد. این کهن الگوها هستند که همه فعالیت‌های خیالی را در مسیر مناسب قرار می‌دهند و از این طریق در رویاها و تصاویر خیالی کودکانه و نیز در توهمات بیماران روانپریش یا شیزوفرنیک همانندی اسطوره شناسی تولید می‌کنند که با درجه‌ای کمتر در رویاهای افراد عادی و بیماران دارای اختلالات روانی هم مشاهده می‌شود. بنابراین در اینجا مسئله ایده هایی که به میراث برده شده اند مطرح نیست، بلکه امکانات ایده هایی مطرح است که به میراث برده شده اند. آنها دستاوردهای فردی هم نیستند، بلکه بیشتر میتوان آنها را به عنوان کهن الگوها در نظر گرفت. درست همانطور که کهن الگوها در سطح علم نژاد شناسی قرار میگیرند، اسطوره ها هم در همه افراد مشاهده می شوند و نتیجهشان هم بسیار مهم است. آنها در جایی بیشتر به واقعیت
جنبه انسانی می‌دهند که آگاهی در کمترین میزان خود و کاملاً هم محدود شده باشد، یعنی جایی که خیال از حقایق دنیای بیرونی پیشی می‌گیرد. این شرایط بیشک برای کودکی که نخستین سال زندگیش را پشت سر می‌گذارد آماده و مهیاست. بنابراین به نظر من امکان زیادی دارد که قالب کهن الگوی زوج متقارن الهی کاملاً به تصویر واقعی والدین شبیه باشد. اما تا زمان زیادتر شدن آگاهی شخصیت والدین اغلب کودکان را ناامید می کند. هیچ کس بهتر از روان درمانگر نمی داند که اسطوره سازی از والدین اغلب تا دوران بزرگسالی هم ادامه می یابد و فقط در صورتی که با مقاومت بسیار زیادی روبرو شود متوقف می شود. من موردی را به خاطر می آورم که به عنوان قربانی به من معرفی شد. عقده وابستگی به مادر و هراس شدید از اختگی که با وجود قرار گرفتن تحت روان تحلیلی هنوز هم درمان نشده بود. آن مرد بدون آنکه کمکی به او کنم چند نقاشی کشیده که در ابتدا مادر را به عنوان موجودی فرابشری نشان میداد و بعد به صورت موجودی که نقص عضو داشت. من به شدت تحت تاثیر این حقیقت قرار گرفتم و معلوم بود که مادر اخته شده است و در مقابل آلت جنسی خون‌آلود او آلت جنسی بریده شده مردانه‌ای افتاده بود. این نقاشی به وضوح نقطه اوجی رو به افول را نشان می‌داد. نخست مادر موجودی دو جنسی و الهی بود که بعد به دلیل تجربه ناامید کننده واقعیت توسط پسر دو جنسی بودن و تکامل اسطوره‌ای خود را از دست داده و تبدیل به پیرزنی معمولی و بدبخت شده بود. پس از همان ابتدا، یعنی از آغاز دوران کودکی پسر، مادر به ایده کهن الگوی زوج متقارن یا ادغام زن و مرد در آمده بود و به همین دلیل موجودی کامل و فوق بشری به نظر می رسید. ویژگی آخر با کهن الگو ارتباط دارد و توضیح می دهد که چرا کهن الگو عجیب است و به نظر نمی رسد که به حس خودآگاهی تعلق داشته باشد و اینکه چرا اگر فاعل به آن شبیه باشد اغلب باعث به وجود آمدن تغییرات شدیدی در شخصیت انسان می شود که عموماً به شکل جنون خود بزرگبینی یا وجه مقابل آن در می آید. ناامیدی پسر موجب اخته شدن مادر دو جنسیتیش می شود. این موضوع عقده اختگی بیمار نامیده می شود. او از کوه آلمپ دوران کودکیش خارج گردیده و دیگر پسر قهرمان مادر الهیش نبود. هراس او از اختگی همان ترسش از زندگی واقعی بود که با انتظارات کودکانه‌اش مطابقت نداشت و معنای اسطوره شناسانه‌ای که او هنوز به طور مبهم از دوران کودکیش به یاد داشت در هیچ کجا آشکار نمی‌شد. زندگی او به معنای واقعی کلمه بدون خدا شده بود و با وجود اینکه خودش از این موضوع هیچ اطلاعی نداشت، اما این امر برایش به معنای از دست رفتن امید و انرژی بود. او فکر می‌کرد که اخته شده است. این سوء تفاهم از بیماران دارای اختلالات روانی هم پذیرفتنی است و آنقدر مهم است که می‌تواند تبدیل به یک تئوری درباره اختلالات روانی گردد، چون مردم همیشه می‌ترسند که ارتباط میان ساحت غریزی و کهن الگوی خودآگاه
احتمالاً در جریان روزمرگی‌های زندگی از میان برود. از این رو از مدت‌ها قبل سنت انتخاب پدرخوانده و مادرخوانده برای یک کودک علاوه بر حضور والدین فیزیکیش رواج داشته و فرض می شده که آنها هم مسئولیت سلامت معنوی کودک را بر عهده دارند. آنها مثل دو خدا بودند که با تولد کودک ظاهر می شدند و بنابراین نشان دهنده بنمایه تولد دوگانه بودند. تصویر انیما که در چشم پسر به مادر شکوهی فرابشری می دهد کم کم در واقعیت‌های روزمره از بین می رود و این حس وارد اعماق ناخودآگاه می شود بدون آنکه به هیچ وجه تنش یا طبیعت غریزیش را از دست بدهد. این تصویر حاضر است تا در اولین فرصت از ناخودآگاه خارج شود و خود را فرافکن کند. همانگونه لحظه‌ای که زنی بر مردی تأثیری غیر عادی بگذارد. پس باید تجربه گوته با خانم فونشتاین و انعکاس آن را دوباره در شخصیت مگنون و گرتیچن بررسی کنیم. در مورد گرتیچن، گوته کل متافیزیکی را که در پشت این شخصیت قرار دارد به ما نشان می‌دهد. زندگی عاشقانه یک مرد، روانشناسی این کهن الگو در قالب شدید شیدایی و بیش از حد بها دادن به آن با شیفتگی یا تنفر از زن در همه اشکال و درجاتش چنان آشکار می شود که هیچ یک از آنها را نمی توان با توجه به ماهیت موضوع مورد بحث توضیح داد و ما برای تشریح آنها باید انتقال عقده وابستگی به مادر را بررسی کنیم. با این وجود این عقده در درجه اول به وسیله شبیه سازی مادر که به خودی خود پدیده عادی و موجود در همه جاست با وجه مؤنث و از پیش موجود زوج کهن الگوی مذکر و مؤنث حاصل می شود. در درجه دوم عقده مذکور به دلیل تأخیر غیرعادی در جدا شدن از تصویر ازلی مادر رخ می نماید. در حقیقت هیچ کس نمی تواند فقدان کلی این کهن الگو را تحمل کند، اما اگر چنین چیزی اتفاق بیفتد موجب به وجود آمدن ناخشنودی وحشت‌آوری در فرهنگ ما می شود. در چنین شرایطی هیچ کس احساس رضایت نمی کند چون پدر و مادر از دست رفتند. همه از قوانینی که مذهب در این باره وضع کرده است آگاهند. متاسفانه افراد زیادی هستند که بدون اندیشیدن از آنها میپرسیم که این قوانین درست هستند یا نه، در حالی که در اینجا واقعا مسائل مورد نیاز روانی مطرح می شوند و ما اگر بخواهیم به این سوالات با توجه به خرده‌گرایی پاسخ دهیم هیچ چیزی به دست نخواهیم آورد. انیما همیشه در قالبی مؤنث با ویژگی‌های خاص فرافکن می شود. این یافته‌های تجربی به این معنا نیستند که این کهن الگو به خودی خود به این شکل در می آید. زوج متقارن مذکر و مؤنث فقط یکی از زوجهای متضاد بیشماری است که وجود دارند و البته در عمل مهمترین و معمولی ترین آنهاست. این زوج ارتباط زیادی با زوجهای دیگر دارد که به هیچ وجه از نظر جنسیتی با هم تفاوتی ندارند و بنابراین به سختی میتوان آنها را در دسته‌بندی وابسته به تمایلات جنسی قرار داد. این ارتباطات که حوزه گسترده معنایی دارند به ویژه در یوگای کندلانی، فلسفه عرفانی و از همه بیشتر در فلسفه کیمیاگری کاملا جدای از تصورات لحظه‌ای در اختلالات روانی و روانپریشی مشاهده می شود.
این ارتباطات که حوزه گسترده معنایی دارند، به ویژه در یوگای کندالینی، فلسفه عرفانی و از همه بیشتر در فلسفه کیمیاگری، کاملا جدای از تصورات لحظه‌ای در اختلالات روانی و روانپریشی مشاهده می شوند. هنگامی که گستره این اطلاعات را در نظر بگیریم، احتمالاً به نظر می رسد که کهن الگو در حالت طبیعی و فرافکن نشده‌اش، هیچ شکل مشخصی ندارد و در ذات خود ساختاری نامعین دارد که شکل‌های مشخص را که فقط در حالت فرافکنی به خود می‌گیرد به نظر می‌رسد. که این امر با مفهوم مثال در تقابل باشد. اگر اشتباه نکنم، این امر نه تنها یک تقابل به نظر می رسد، بلکه در واقع یک تقابل نیز هست. اگر بخواهیم از نظر تجربی صحبت کنیم، همیشه با نمونه ها یعنی قالب های تعریف شده ای سر و کار داریم که می توان آنها را نامگذاری و از یکدیگر متمایز کرد. اما به محض آنکه این نمونه های بارز پدیدار شناسی را که در جلسات درمانی شناسایی شده‌اند از آن بستر بیرون بیاورد و بکوشید تا آنها را در ارتباط با سایر قالب‌های کهن الگویی مقایسه کنید. دارای چنان انشعابات گوناگونی در تاریخ نمادها می شوید که می توان نتیجه گرفت عوامل روانی مبانی بی نهایت متنوعی دارند و همیشه در حال تغییرند، به طوری که قوه تخیل ما را به مبارزه می طلبند. بنابراین محقق تجربی باید خود را با انگار راضی کند. از این لحاظ وضعیت او از دانشمند فیزیک اتمی بدتر نیست، حتی اگر روش وی بر مبنای اندازه‌گیری‌های کمی نباشد و توصیفی تناسخی در میان باشد. انیما عاملی است که در روانشناسی انسان، یعنی محدوده‌ای که احساسات و عواطف فعالیت دارند، اهمیت بسیار زیادی دارد. انیما در همه روابط عاطفی و در مورد همه انسانها با هر جنسیتی که باشند حساسیت را شدیدتر می‌سازد. اغراق می‌نماید، به اشتباه می‌اندازد و اسطوره سازی می‌کند. تخیلات و گفتارهای حاصل همه از جمله استانداردهای انیما میباشند. هنگامی که انیما کاملا به شکل سور فلکی در می آید، شخصیت مرد را تلطیف و او را حساس، زودرنج، بداخلاق، حسود، خودبین و نامتعادل می سازد. بعد او دچار نارضایتی می گردد و این حالت را به اطراف خود تعمیم می دهد. گاه رابطه مرد با زنی که انیمای اوست بر وجود این عارضه دلالت می کند. همانطور که در جای دیگری گفتم، انیما از نظر شاعران هم دور نمانده است. توصیف‌های عالی از آنها وجود دارد که در عین حال درباره بستر نمادینی که کهن الگو در آن قرار می‌گیرد نیز اطلاعاتی به ما می‌دهند. من مقام اول را به رمان‌های رایدر هاگارد تحت عنوانی به نام‌های او، بازگشت او و دختر خرد و لانتید اثر بنویت می‌دهم. بنویت متهم به سرقت ادبی و کپی برداری از رایدر هاگارد شد، چون اثر هر دوی آنها شباهت زیادی به یکدیگر داشت، اما به نظر می رسد که بنویت توانست خود را تبرئه کند. پرومته اثر اسپلیتر نیز توصیف تحسین انگیزی از فرافکنی است. مسئله درمان مشکلی است که نمیتوان آن را در چند کلمه تشریح کرد. قصد ندارم در اینجا به این موضوع بپردازم، اما میخواهم دیدگاهم را به طور خلاصه بیان کنم. جوانترها که هنوز به نیمه زندگیشان نرسیده اند، در حدود سن 35 سالگی
حتی می توانند فقدان کامل انیما را بی آنکه صدمه‌ای ببینند تحمل نمایند. موضوع مهم در این مرحله برای یک مرد بودن است. جوان در حال رشد باید بتواند خود را از جذبه انیمای مادرش برهاند. البته استثناءاتی هم به ویژه در میان هنرمندان وجود دارد که در آنها مشکل وارد مسیر متفاوتی می شود، یعنی همجنسگرایی که معمولاً با همانندسازی فرد با انیما مشخص می شود. با توجه به رواج این پدیده، درک آن به عنوان انحراف جنسی وابسته به آسیب شناسی بسیار تردیدانگیز است. یافته‌های روانشناسی نشان می‌دهد که این مسئله به دلیل جدایی ناقص از کهن الگوی دو جنسیتی همراه با اصرار مخصوصی به همانند شدن در نقش موجودی تک جنسیتی می باشد و چنین حالتی را نباید در همه شرایط منفی دانست و در جایی که چنین شخصی کهن الگوی مرد اصیلی را که موجب تک جنسیتی آن را فراموش کرده اگر در خود حفظ کند نباید این امر را منفی دانست. با این وجود پس از اینکه نیمه زندگی سپری شد، فقدان دائمی انیما به معنای کاهش انرژی حیاتی انعطاف پذیری و مهربانی انسان است. بر اساس عرف نتیجه این امر سرسختی، خشن شدن، فسیل شدن، تکبودی شدن، غرور و تعصب، خودخواهی، فحش فروشی پیش از موعود یا کناره‌گیری از جامعه، فرسودگی، شلختگی، بی‌مسئولیتی و نهایتاً لجبازی کودکانه و روی آوردن به الکل است. بنابراین پس از سپری شدن نیمه نخست زندگی، ارتباط با محیط کهن الگویی باید تجربه و در صورت امکان دوباره پایه‌گذاری شود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.